چگونه میتونیم با کینه، حسد و دشمنی در زندگی روزمره روبرو شیم و با ذکر، دعا و رفتارهای مثبت این احساسات رو دفع کنیم؟ چگونه با احساسات منفی روبرو شویم؟ یکی از مشکلات عمده حضور احساسات منفی مثل کینه، حسد و دشمنی است. این احساسات میتونن زندگی انسان رو به طور کامل تحت تأثیر قرار بدن. کینه، حسد و دشمنی میتونن در روابط خانوادگی، دوستان، همکاری و حتی در جامعه کلی تأثیر بذارن. دوستان سلام، انشالله که حالتون خوب باشه. خواهش میکنم تا انتهای ویدیو باشید چون مطالب مهم و جالبی گفته میشه. احساسات منفی، کینه، یعنی احساس ناراحتی و یا نارضایتی از دیگران به خاطر یک آسیب، بی‌احترامی یا ظلمی که متحمل شده. این احساس میتونه منجر به تمایل به انتقام یا دلخوری مداوم بشه. در قرآن و احادیث موارد متعددی به عنوان عامل کینه ذکر شده است. 1. ضعف ایمان. 2. وسوسه‌های شیطان. 3. توقعات زیاد. 4. نداشتن فضیلت. 5. سخنچینی و شوخی‌های بیجا. 6. جدال و خردگیری از دیگران. امام صادق علیه السلام فرمودند از ستیزه‌جویی در دین بپرهیزید، زیرا دلها را از یاد خدا باز داشته، نفاق را به ارث می‌گذارد و کینه و دشمنی را زنده می‌کند. حسد یه حالت عمیق‌تر از کینه است. حسد یا حسادت از رذایل اخلاقی به معنای آرزوی از بین رفتن نعمت‌ها و داشته‌های دیگران است. واژه حسد 4 بار در قرآن به کار رفته است. احادیثی در نکوهش حسد، بیان انگیزه‌ها، نشانه‌ها و آثار آن آمده است. حسد از منظر اندیشمندان مختلفی واکاوی شده و دلایلی از جمله عدم رضایت به قضای الهی، خباثت باطنی و داشتن روحیه تکبر برای آن ذکر شده است. دشمنی یعنی تبدیل شدن احساسات منفی به رفتارهای ناخوشایند و گاهی به جنگ با دیگران. عواقب این احساسات منفی، کینه و حسد: 1. تخریب روابط خوب. 2. کاهش اعتماد به نفس. وقتی کسی حسادت کنه میتونه اعتماد به نفسش رو از دست بده. 3. تولد دشمنی‌های بی‌مورد. گاهی دشمنی‌ها بدون دلیل اصلی ایجاد میشن. 4. تأثیر منفی بر سلامت روان و جسم. حسادت و کینه میتونن باعث استرس، اضطراب و حتی بیماری‌های جسمی بشن. راه‌های دفع کینه، حسد و دشمنی: 1. ذکر و دعا در اسلام. ذکر و دعا یکی از مهمترین ابزارهای دفع احساسات منفی هستند. دستور آیت الله بهجت برای اینکه حسادت کسی به شما اثر نکند: هر شب قبل از خواب معوذتین خوانده بشه، یعنی سوره های ناس، فلق، توحید، کافرون و حرز امام جواد هم عالیه. وقتی با کسی که چشم و قدمش سنگین بود قرار گرفتی، سوره ماعون رو 3 بار بخون و بگو ماشاءالله لا حول ولا قوة الا بالله و سوره ناس و فلق بخوانید. چنانچه شخصی نسبت به خانواده‌ای بغض و کینه داره و نمیتونه اونو خارج کنه، این آیه ها رو در روز جمعه قبل از طلوع آفتاب 7 مرتبه بر آب بخونه. آیه 7 سوره ممتحنه: عسى الله ان یجعل بینکم و بین الذین عادیتم منهم مودة والله قدیر والله غفور رحیم. آیات 81 و 82 سوره یونس: فلما القوا قال موسی ما جئتم به السحر ان الله سیبطله ان الله لا یصلح عمل المفسدین و یحق الله الحق بکلماته ولو کره المجرمون. سپس اون شخص آب رو بخوره، کینه از دل اون زائل خواهد شد و دیگر بغض نخواهد داشت.
ادعیه دفع حسد امام صادق علیه السلام. خدایا من را در قلوب مردم خیر، در نظرشان محبوب، در قلوبشان مبارک و در دنیا و آخرتشان مفید کن. ادعیه دفع کینه. خدایا بین من و دشمنم یک حجاب از نور، یک در از نور و یک صد از نور قرار بده. 2. گفتگو به عنوان دومین راه برای دفع کینه و حسد و دشمنی مطرح میشه. گاهی دشمنی ها از سوء تفاهم ناشی میشن. گفتگو با دل و دلخواهی میتونه بسیاری از مشکلات رو حل کنه. 3. گذشت و بخشش در اسلام. گذشت و بخشش یکی از مهمترین ارزش ها هست. این کار نه تنها به دیگران کمک میکنه، بلکه به خودمون هم کمک میکنه. 4. توجه به موفقیت های خود. وقتی به موفقیت های دیگران توجه می کنیم ممکنه حسادت کنیم، اما اگر به موفقیت های خودمون هم فکر کنیم این حسادت کم میشه. 5. تقویت ایمان. ایمان به خدا به ما کمک میکنه که احساسات منفی رو کنترل کنیم. وقتی میفهمیم که همه چیز از خداست و همه چیز به خدا باز میگرده، کینه و حسد کم میشه. خداوند در سوره اعراف آیه 42 و 43 میفرماید: کسانی که ایمان آورده و کارهای شایسته کرده اند، هیچ کسی را جز به قدر توانش تکلیف نمی کنیم. آنان همدم بهشتند که در آن جاودانند و هر گونه کینه ای را از سینه هایشان می زداییم. تقویت عمل و تقویت ایمان و توجه به حکمت‌های خداوند از جمله راه‌های علمی و عملی دانشمندان علم اخلاق برای درمان بیماری حسد است. 6. رفتار مثبت. رفتار مثبت با دیگران مثل گفتگو با لبخند، کمک به دیگران و احترام به احساساتشون میتونه بسیاری از دشمنی‌ها رو دفع کنه. نکته مهم: دفع کینه، حسد و دشمنی فقط با یه دعا یا یه ذکر نمیتونه اتفاق بیفته. این یه فرایندی که نیاز به تمرکز، ذکر، دعا، گفتگو، گذشت و رفتار مثبت داره. باید سعی کنیم این صفت زشت رو که منجر به تفرقه و دشمنی میگردد با ایمان و بخشش و نیکی به دیگران از خود دور سازیم تا هم عزت خود را حفظ کنیم و هم به آرامش برسیم. اگر می‌خواهید احساسات منفی مثل کینه، حسد و دشمنی رو از زندگیتون دور کنین، این چند مرحله رو یاد بگیرین و پیاده کنین و همچنین دعاهای ذکر شده رو بخونید. انشالله که نتیجه خوبی بگیرین. اگر ویدیو رو دوست داشتین لایک کنید و کامنت بذارید و به دوستانتون بفرستین. به امید دیدار.